تمام قانون‌های امنیتی که تا امروز بهت یاد دادن رو بریز دور. همه ما سال‌هاست داریم میشنویم که روی لینک‌های مشکوک کلیک نکن، فایل ناشناس دانلود نکن، ایمیل‌های ناشناخته رو باز نکن. اما چی میشه اگه بهت بگم یه نوع حمله وجود داره که تو شما هیچ کار اشتباهی انجام نمیدید؟ گوشیتون خاموش روی میزه، حتی لمسش هم نکردید، هیچ پیامی رو باز نکردید، اما تمام عکس‌ها، پسوردها، میکروفون و دوربین گوشیتون بدون اینکه بفهمید دست یه نفر دیگه است. به این میگن زیرو کلیک اکسپلویت، یعنی نفوذ بدون کلیک. گرونترین، پیچیده‌ترین و ترسناکترین نوع هک توی کل تاریخ سایبری که ساختن هر کدومون توی بازار سیاه تا 5 میلیون دلار معامله میشه. توی این ویدیو قرار نیست فقط چند تا کلمه قلم به سلم به تحویلت بدم. قراره بریم توی کالی لینوکس یک کد سی و یک اسکریپت اکسپلویت پایتون بنویسیم و خط به خط جزئیات فنی اورفلو حافظه یا همون بافر اورفلو رو با هم کالبد چکافی کنیم تا بفهمیم سرورهای اپل و گوگل چطور تسلیم یک پکت ساده میشن. فقط قبل از توضیحات این رو بگم که طبق روال همیشه تمام کارهایی که توی این ویدیو انجام میدیم توی محیط آزمایشگاهی و روی کدهای دستساز خودمونه و هدفمون فقط بالا بردن دانش امنیتی و درک مفاهیم سیستم عامله. چطور بدون کلیک نفوذ انجام میشه؟ قبل از اینکه بریم سراغ ترمینال و کد زدن، اول باید بفهمیم اصلا داستان این حمله چیه. توی حملات معمولی مثل فیشینگ، هکر نیاز به یک اشتباه از طرف کاربر داره. یعنی کاربر باید روی یک لینک کلیک کنه تا کد هکر اجرا بشه. اما توی زیرو کلیک، هکر به جای کاربر سرویس های پس زمینه سیستم عامل رو هدف میگیره. فکر کن یک پیام توی آی مسیج یا واتساپ برای تو میاد، حتی قبل از اینکه گوشیت زنگ بخوره یا نوتیفیکیشن نشون داده بشه، سیستم عامل مجبور اون پیام یا عکس رو توی پس زمینه پردازش کنه تا ببینه ابعاد عکس چقدره یا فونتش چیه تا پیشنمایشش رو بهت نشون بده. به این نرم افزارهای پس زمینه میگن پرسر یا همون پردازنده. حالا فاجعه کجا اتفاق میفته؟ اگه کدی که برنامه نویس‌های اپل یا گوگل برای این پردازنده نوشتن یک باگ کوچیک مدیریت حافظه داشته باشه، هکر یک فایل دستکاری شده میفرسته. پردازنده موقع خوندن اون فایل گیج میشه، حافظش اوورفلو میشه و به جای ادامه دادن کار خودش دستوراتی رو اجرا میکنه که هکر توی اون فایل مخفی کرده. نتیجه بدون اینکه گوشی رو حتی لمس کنی، هکر دسترسی کامل یا همون شل رو میگیره. شبیه سازی عملی تو آزمایشگاه. خب وقتش تئوری رو تعطیل کنیم و بریم سراغ کالی. من توی کالی لینوکس یک برنامه ساده به زبان C نوشتم به اسم vulnerable.c که دقیقاً نقش همون پردازنده پس زمینه پیامک رو بازی میکنه. بیایید خط به خط این کد رو با هم ببافیم. توی بخش اول ما یک تابع داریم به اسم secret function. این تابع نماد همون دستورات مخرب هکر، مثلا دسترسی به دوربین، گرفتن شل یا خوندن فایل های شخصی. توی حالت عادی برنامه هیچ دستوری رو برای اجرای این تابع نداره. حالا بریم سراغ تابع اصلی پردازش، یعنی process data. توی خط اول این تابع نوشتم 4 buffer 64. این یعنی چی؟ یعنی به سیستم عامل گفتم لطفاً توی حافظه رم یک ظرف یا بافر با گنجایش دقیقاً 64 بایت برای این پیام خالی کن. و اما نقطه شکست و فاجعه اصلی توی خط بعدی اتفاق میفته. تابع اسکنف. تابع اسکنف ورودی رو از ورودی استاندارد سیستم عامل میخونه و میریزه توی بافر، اما هیچ بررسی انجام نمیده که آیا طول ورودی بیشتر از 64 بایت هست یا نه. اگر 64 بایت بفرستیم جا میشه، اما اگه 72 بایت بفرستیم چه اتفاقی میفته؟ داده های اضافی رو بقیه قسمت های حافظه سرریز میشه. حالا بیاین این کد رو کامپایل کنیم با این دستور gcc و ادامه این. توی این دستور ما آپشن fno-stack-protector رو زدیم تا گارد امنیتی حافظه خاموش بشه تا بتونیم مکانیزم دقیق سرریز حافظه رو به شکل آموزشی ببینیم. تشریح اسکریپت اکسپلویت و مفهوم بافر اوورفلو. حالا چطور از این باگ استفاده کنیم تا کنترل سیستم رو بگیریم؟ توی حافظه رم قسمتی وجود داره به اسم استک. وقتی یک تابع اجرا میشه، یک آدرس بازگشت یا ریترن آدرس توی استک ذخیره میشه تا برنامه بدونه بعد از تموم شدن تابع باید به کجا برگرده. اگه ما ورودی بیشتر از ظرفیت بافر بفرستیم، داده های اضافی از بافر سرریز میشه، میفته روی اون ریترن آدرس و آدرس جدیدی رو جاش مینویسه. بیایید اسکریپت پایتونمون رو به نام exploit
exploit.py رو باز کنیم تا ببینیم یک پکت مخرب چطور ساخته میشه. اول با دستور nm vulnerable pipe grep secret function آدرس دقیق تابع هدفمون توی حافظه رو پیدا کردیم که مثلا شده 40 11 56. خط دوم متغیر پدینگ رو تعریف کردیم که میشه بایت A ضرب در 72. چرا 72 بایت؟ چون 64 بایت برای پر کردن ظرف بافر لازمه و 8 بایت اضافی هم برای رد شدن از بخش نگهدارنده استک. خط سوم حالا آدرس تابع هدف یعنی secret function آدرس رو به کتابخونه struct تبدیل به بایت های حافظه کردیم و چسبوندیمش به انتهای اون 72 بایت حرف A. توی خط آخر هم با ابزار ساب پروسس این پکت سنگین دستکاری شده را مستقیما تزریق میکنیم به ورودی استاندارد برنامه vulnerable. بیایید اجراش کنیم. اول برنامه رو به صورت عادی اجرا میکنیم و بهش ورودی معمولی میدیم. تایپ میکنیم hello و اینتر میزنیم. برنامه مینویسه process finished normally. خیلی شیک و طبق روال. حالا اسکریپت اکسپلویت پایتون رو اجرا میکنیم. python 3 exploit.py و بوم. ببینید چی رو مانیتورم چاپ شد. Zero click exploit successful. You got the root shell access. بدون اینکه ما پسوردی داده باشیم برنامه مسیر اصلیش رو فراموش کرد، آدرس بازگشتش بازنویسی شد و رفت تابعی رو اجرا کرد که ما میخواستیم. این یعنی سرریز حافظه یا بافر اوورفلو به زیباترین شکل ممکن. حالا شاید بگید این یک محیط آزمایشگاهی بود. توی دنیای واقعی روی آیفون چطور اجرا میشه؟ بدافزار معروف پگاسوس که توسط شرکت NSO گروپ ساخته شده بود دقیقاً همین کار رو با آیفون میکرد. اونها یک آسیب پذیری توی کتابخونه گرافیکی آیفون پیدا کرده بودن. هکر یک فایل گیف یا PDF با بایت های دستکاری شده توی آی مسیج میفرستاد. سیستم عامل آیفون موقع رندر کردن اون تصویر دچار همین سرریز حافظه میشد و پگاسوس بدون اینکه کاربر بفهمه روی گوشی نصب میشد. حالا سوال اینه اپل برای مقابله با این حمله چی کار کرد؟ توی iOS 26 اپل قابلیتی معرفی کرد به اسم لاکداون مود. وقتی این حالت رو فعال میکنید اپل سطح حمله یا همون اتک سرفیس رو به شدت میاره پایین. چطوری؟ پیشنمایش تمام لینک ها و خیلی از فایل های پیوست توی آی مسیج مسدود میشه. پردازنده های پیچیده گرافیکی مرورگر کلا غیر فعال میشن. تماس های ورودی فیس تایم از آیدی های ناشناس قطع میشه. در واقع اپل میگه من قابلیت های راحت و خوشگل گوشی رو ازت میگیرم تا هیچ سرویس پس زمینه‌ای باگ نداشته باشه که هکر بتونه ازش استفاده بکنه. آیا ما کاربران عادی باید لاکداون مود رو روشن کنیم؟ نه واقعا. این حالت گوشی شما رو خیلی محدود میکنه و بیشتر برای سیاستمدارها و افشاگرها و از این جور قبیل دسته افراد ساخته شده که هدف عملات چندین میلیون دلاری هستن. اما ما برای اینکه در امان باشیم باید 2 کار ساده را انجام بدیم. 1. همیشه سیستم عامل گوشیتون رو به روز نگه دارید مثل سیستم عامل کامپیوترتون. شرکت ها به محض لو رفتن این باگا سریع آپدیت امنیتی میدن. 2. گوشیتون رو هفته 1 بار ریستارت کنید. خیلی از این کدهای زیر کلیک روی حافظه موقت رم میشینن و با یک ریستارت ساده پاک میشن. اینم از ویدیو امروز. امیدوارم که خوشتون اومده باشه. خیلی دوستتون دارم. مرسی بابت تمام حمایت هاتون. اگر ویدیو رو دوست داشتید لایک کنید و سابسکرایب فراموش نشه. و در آخر میخواستم بهتون بگم که کاش معتادت نبودم ای کار صداد مورفین نداشت.